امشب در 24 2 ساعت فاصله بین بازداشتگاه گشت ارشاد تا بخش آی‌سی‌یو بیمارستان. مهسا امینی دختر 22 ساله اهل سقز به دلیل آسیب شدید مغزی در آستانه مرگ قرار گرفته. تحریم‌های جدید آمریکا علیه نهادهای حامی فتوای قتل سلمان رشدی. وال استریت ژورنال میگه دولت بایدن در حال بررسی و وضع تحریم‌های جدید و شدیدتر علیه نهادهای وابسته به جمهوری اسلامی و بیت رهبریه. Grand deal seems like it is in the ER room. احیای توافق برجام در بخش اورژانس. بنی گانتز حصول توافق با ایران رو در آینده نزدیک بعید خونده. و مرگ شاعری در تبعید. یدالله رویایی در پاریس درگذشت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. دختر 22 ساله به نام مهسا امینی اهل سقز که برای تفریح با خانواده‌اش به تهران سفر کرده بود، سه‌شنبه شب بعد از بازداشت توسط گشت ارشاد به دلیل شدت جراحات وارده و آسیب شدید مغزی در بیمارستان کسری در حال جدال با مرگ. برادر مهسا به سایت ایران وایر گفته فاصله بازداشت و انتقال خواهرش به پلیس امنیت اخلاقی خیابان وزرا تا زمانی که او رو در بیمارستان کسری تهران در وضعیت کما یافته فقط 2 ساعت بوده. به گفته شاهدان عینی، ماموران امنیتی به خانواده دختران بازداشتی که بیرون ساختمان وزرا تجمع کرده بودند با باتوم و گاز اشک‌آور حمله ور شدند. دقایق بعد از بازداشت مهسا، یک آمبولانس پیکر نیمه جان او رو به بیمارستان منتقل کرده. گفته میشه جو بیمارستان کسری امنیتی شده. پلیس پایتخت در اطلاعیه‌ای گفته او برای توجیه و آموزش به بخشی از پلیس تهران بزرگ هدایت شده بود که ناگهان در جمع سایر افراد به گفته اونها هدایت شده دچار عارضه قلبی شده. چندی پیش ابراهیم رئیسی بر افزایش فعالیت ستاد امر به معروف و نهی از منکر و تشدید طرح‌های امنیت اخلاقی تاکید کرده بود. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو و شیما بابایی فعال حقوق بشر و فعال مدنی از بروکسل با ما. شاهد، با تو شروع می‌کنم. چه می‌دونیم در مورد وضعیت او؟ ببینید، الان تا این لحظه ما به طور قطع نمی‌دونیم که آیا در واقع ایشون عذرخواهی میکنم، عملا آخرین خبری که داریم این هست که ایشون در وضعیت کما هست، یعنی خوشبختانه هنوز زنده هستن و منتها وضعیت هوشیارشون خوب نیست. اما اخباری که منتشر شده در مورد اینکه ایشون جونش از دست داده خوشبختانه صحت نداره. هنوز امید وجود داره. دختر جوانی هست، سابقه بیماری زمینه‌ای نداره. جوان بودنش، سالم بودنش میتونه این شانس رو بده که ایشون در واقع وضعیتش بهبود پیدا کنه، از کما خارج بشه. اما به نظرم مهمه بدونیم که دقیقاً چه رخ داده که در واقع ژینا به معنای زندگی بخش، اسم در خوره بهش میگن ژینا، اسم شناسنامه‌اش مهسا هست، چون زمان اجازه نداره اسم ژینا شناسنامه بگیره در جمهوری اسلامی. چه اتفاقی افتاده؟ این در واقع خواهر برادر وقتی از مترو میان بیرون، پلیس گشت ارشاد مزاحمشون میشه. برادر مانع میشه، دستشو میپیچونن، بهش میگن که برو کنار. میگه من چرا داری میبری؟ میگن نه، کلاسی داریم، آموزش میدیم، نگران نباش. برخورد بدی هم باهاش نمیکنن. این تنش اونجا به وجود میاد. سوار ماشین گشت ارشاد میشه. رادیو زمان گزارش داده به نقل از یکی از شاهدین در اون گشت، اونجا هم در واقع ژینا و دختر دیگری اعتراض میکنن، باشون برخورد میکنن. اعتراض در واقع بالا میگه، بچهای دیگه هم اعتراض میکنن، دختر دیگه بازداشتی هم این 2 نفر رو میزنن. میگه ژینا همون لحظه در واقع بدحال میشه، اما سر حال، یعنی در واقع سالم بوده، حرف میزده، اما کاملا مشخص بود ضربه خورده. در بازداشتگاه وزرا باز همون شاهدین وارد زمانه میگن، کسان دیگری میگن ما دیدیم دختر رنگ و روش پریده، به مامورین گفتیم. میگه یکی از مامورین برمیگرده میگه که این موشبازی رو در نیم، ما خودمون استادشیم. میگه اصرار کردیم، دعوا کردیم، اینقدر نگران این حال ژینا میشن که اینا اعتراض میکنن، شعار میدن، به هر حال خطاب میکنن مامورین رو، اون رو حمله میکنن با اسپری و گاز، در واقع با باتوم و اسپری گاز فلفل. میگه بعد از این حمله، چون دوباره ژینا هم در این حمله آسیب میبینه، بیهوش میشه. وقتی بیهوش میشه، 2 مأمور زن میان، میخوان اینو در واقع ماساژ قلبی بدن، ولی حالش همچنان بده. اینجا دیگه دخترها جیغ میزنن، خانمای زندانی اونجا، که این داره از دست میره. این فاصله جیغ زدن به روایت برادر در واقع ژینا، کیارش و کسانی که بیرون زندان بودن، 20 دقیقه بعد از این فریادهای آمبولانس میاد. کلید آمبولانس گم میشه، با تأخیر زیادی این رو برمیدارن، میبرن در واقع به
بیمارستان کسا و در کما هست. به این ترتیب اون چه اتفاق افتاده در چارچوب سیاسی که جمهوری اسلامی داره برای برخورد با زنان، در واقع میشه بهش گفت برنامه ریزی برای یک قتل عامدانه دیگر که خوشبختانه تا این لحظه محقق نشده، اما یک تصمیم آگاهانه سنجیده است که جمهوری اسلامی اتخاذ کرده برای اینکه زنان رو به خونه‌هاشون برگردونه، زنان رو از مقاومت منصرف بکنه و این بار قرعه در واقع آزار و آسیب و انتخاب برای کشتن به نام ژینا افتاده. خانم بابایی، واقعا چطور باید اینو توصیف کرد به دیگران؟ زبان آدم قاصره وقتی یک شهروند خارجی میپرسه که چه اتفاقی افتاده مثلا برای این خانم، واقعا چطوری باید برای یک نفر تشریح کرد که چه اتفاقی در ایران میفته که یک نفر به خاطر پوششش در یک فاصله 2 ساعتی از وسط شهر به بیمارستان میرسه؟ ببینید، من از دیشب که این خبر رو شنیدم به حدی عصبانیم و یک بغض و فریاد نزده تو گلومه. فکر میکنم هر انسانی هم که ذره وجدان و انسانیت داشته باشه از شنیدن این خبر همین حالو پیدا کرده و قلبش به درد اومده. مردم ایران، زنای ایرانی دارن زیر چرخدنده‌های ظلم این حکومت له میشن و هر چقدر ما بیشتر فریاد میزنیم انگار سرعت این چرخدنده‌ها داره بیشتر میشه. و مشکل اونجاست که ماها باید تو چند جبهه با جمهوری اسلامی بجنگیم. یعنی از یه طرف با خود جمهوری اسلامی باید مبارزه بکنیم، از یه طرف با بازوهای جمهوری اسلامی که خارج از ایران میان حقیقت رو بارون جلوه میدن باید مبارزه بکنیم. ما باید بیایم به مردم کشورهای خارجی، به دولت‌های خارجی بگیم که حقیقت اون چیزیه که شما دیشب خبرش رو شنیدید. حقیقت اینه که مهسا، یه دختری که به خاطر حجاب بازداشت شده، الان رو تخت بیمارستان داره با مرگ و زندگی، بین مرگ و زندگی دست و پا میزنه. حقیقت اینه که سپیده رشنو که بیارتی داشته میرفته سر کار و از بازداشتگاه اطلاعات در آورده، نشوندنش جلوی دوربین تا علیه خودش اعتراف بکنه و ازش درس عبرت بسازن. حقیقت اینه که سحر خدایاری همین چند روز پیش سالگردش بود. به خاطر اینکه تیم محبوبش رو تشویق بکنه بلایی سرش میارن که ترجیح بده خودش رو بکشه ولی دوباره پاش به بازداشتگاه‌های جمهوری اسلامی باز نشه. حقیقت این چیزاست. حقیقت اینه که مهسا داشته اومده سفر با خانواده‌اش، دستش از دست برادرش میکشن بیرون، میبرن 2 ساعت بعدش مهسا رو جسم نیمه جونش رو تحویل میدن. من اولین بار که خودم تجربه کردم گشت ارشاد فقط 14 سالم بود. توی خیابون ولیعصر تهران از سینمای استقلال اومدم بیرون، پدر و مادرم چند قدم از من جلوتر میرفتن. یه زن چادری اومد دست منو کشید که منو سوار ماشین بکنه و من چند لحظه خشکم زده بود. یه دختر 14 ساله. فقط تنها چیزی که به ذهنم رسید این بود که چون پدر و مادرم جلوتر از من بودن و منو نمیدیدن، این بود که فریاد بزنم بگم بابا. و وقتی این صدا از گلوم اومد بیرون، بابام با عجله برگشت سمت من و به زور دست من از دست اون زن کشید بیرون و انقدر سر صدا کرد تا همه جمع شدن. من اون ون گشت ارشاد رو تجربه کردم. اون بازداشتگاه وزرا که این اتفاق توش واسه مهسا افتاده رو لمس کردم. من توی اون بازداشتگاه همراه چند تا زن دیگه رفتم تو طبقه پایین بازداشتگاه که بازداشتگاه مخصوص زناست. از جلوی اتاق رد شدم که دوربین‌هاشو مردها داشتن چک می‌کردن و وقتی از جلوی اون اتاق رد شدیم به ما گفتن لباساتون در بیارید، بعد بازرسی بدنیتون بکنید، بعد بفرستیمتون توی بازداشتگاه. و ما اعتراض کردیم. ما گفتیم ما خودمون الان دیدیم که این آقایون دارن دوربینا چک می‌کنن، ما نمی‌خوایم لباسامون رو در بیاریم. می‌دونید چی شد؟ یا آقا از تو اتاق داد زد زر نزن، لباستو در بیار. من وقتی یه بار دیگه بازداشت شده بودم، منو با دستبند از این میله‌ای که سطحش از خودم بالاتر بود دستبند زده بودم به یه میله و چند تا دختر دیگه چند قدم اون طرفتر از من توی همین وضعیت بودن. بیشتر شبیه خواندن کتاب تاریخ واقعا تا اخبار روز. یعنی فکر می‌کنی که چطور میشه در سال 2022 همچین اتفاقاتی همچنان بیفته و این اولین بار هم نیست، شاهد آخرین بار هم متاسفانه نخواهد بود. نه متاسفانه. من میخوام اشاره کنم به نکته دیگه هم قبل از اینکه اشاره بکنم چرا این اتفاق اصلا الان میفته. نکته‌ای که خانم بابایی هم گفتن این هست، در واقع اساساً برای انسان غربی، برای انسانی که اینجا زندگی میکنه تو این کشورهای دیگر قابل درک نیست. باور نمی‌کنن حکومتی میتونه با شهروندان خودش چنین بیرحمانه و سفاکانه رفتار بکنه. من مایلم اینو بگم چون خانم بابایی هم اشاره کردن در خارج و داخل کشور اکانت‌های صداهایی بلند شدن که بله این سکته قلبی و مغزی از ترس بوده، کار بدی هم بوده، ما خیلی متاسفیم. دروغه. برادر ایشون تایید کرده که کبودی روی پاش هست، روی صورتش هست. پزشکی به همکار ما گفته، به خانم شلر قانیفر، که در واقع بر اثر ضربه این در واقع آسیب دیده مغزش. و البته یکی از زنان بازداشتی تو همون بازداشتگاه وقتی میاد بیرون میگه به خانم
خانواده حاضر میگه یکی از ما رو کشتن، نگفته یکی بیهوش شده، یکی داره میمیره. بعد اینو میخوام لازمه به نظرم بگم، یادمون نره سال 88 وقتی اون اعتراضات در ایران بالا گرفته بود، وقتی میخواستن به جامعه زهر چشم نشون بدن، فرداد کمانگر، فرهاد وکیلی، علی حیدریان، شیری علم‌پوری و مهدی اسلامیان رو اعدام کردن که خب 4 نفرشون از چهره شناخته شده کرد بودن. این بار هم ظاهراً به نظر میرسه وقتی میخوان از زنان زهر چشم بگیرند، کسی رو به یک معنا بی‌پناه‌تر از یک کرد گیر نیاوردن. دختر جوان کردی که با برادرش میاد مسافرت و اینو میزنن و احتمالاً وقتی در ماشین گشت ارشاد صحبت میکنه لهجه کردیش مشخصه که این جایی نیست، پرسیدن از کجا آمدی و خب این سوژه مناسبیه برای اینکه من ژینا رو میزنم برای اینکه تو بترسی. این حکومت قبلا هم نشون داد این رو بارها و بارها در این 40 سال، زمانی خواسته پیام بده به جامعه که من آماده کشتن و سرکوب هستم، یکی از ما رو که احتمالاً بی‌پناه‌تر انتخاب میکنه. اون چه اتفاق افتاده اینه. اما من چیزی نوشتم اینجا، اجازه بده بگم فرداد. من در توییتر نوشتم آرزو میکنم خبر مرگ اونی که همه منتظر خبر مرگش هستن بیاد و ژینا که زندگی بخش برگردم و ببینین خبر رو در واقع شادی بکنه برای مرگ اون. واکنش‌ها در شبکه‌های اجتماعی زیاد بود. الان که از همکارانم برام فرستاد، علی کریمی بازیکن سابق تیم ملی فوتبال ایران که معمولاً هم به مسائل اجتماعی واکنش زیاد نشون میده، عکسی از او منتشر کرده و گفته کاوه آینده ایران زمین زن هست. خانم بابایی، در آخر میخوام از شما بپرسم که فکر میکنید چرا علیرغم تمام این واکنش‌هایی که در سطح جامعه میبینیم، فشارهای بین‌المللی، همچنان ادامه میدن به چنین رفتاری که باعث میشه که اتفاقات ناگوار این چنینی به بار بیارن؟ آقای فرهاد، من فکر می‌کنم ما تو جنگیم. یعنی یه تجربه مشترکی بین همه ما دخترای ایرانی هست. هر روز که از خونه می‌خوایم بیایم بیرون، وقتی تو آینه به خودمون نگاه می‌کنیم، اولین چیزی که میاد تو ذهنمون اینه که این لباسا رو پوشیدم گشت ارشاد نگیرتم. یعنی بدون اینکه بدونیم ما داریم لباس رزم می‌کنیم تنمون از خونه میایم بیرون. تازه اگه از سد گشت ارشاد هم رد بشیم و بعد به هر مکان آموزشی و اداری و هر جایی که بخوایم وارد بشیم، دوباره نیروهای اینا به شکل‌های دیگه با اسمای مختلف اونجا هستن و عملاً داریم با هم می‌جنگیم ماها. یه نکته‌ای که من می‌خوام بهش اشاره بکنم اینه که خیلی‌ها میگن که مسئله ما حجاب اجباری نیست. پس مسئله ما چیه؟ حجاب اجباری واقعا داره آدم میکشه تو ایران. این قضیه حجاب اجباری به اسمش دارن آدم میکشن توی ایران. پس مسئله ما چیه؟ امروز دایی ژینا یه حرفی زد، گفتش که امروز نوبت دختر ما بود، فردا نوبت دختر شماست. خیلی حرف درستی بود این حرف. من فکر میکنم که علیرغم تمام تلاشی که جمهوری اسلامی که درس عبرت بسازه، مخصوصا سر ماجرای سپید رشنو، ولی یک شکست تمام عیار خورد. الان هم خشونتش رو عریان‌تر از همیشه داره نشون میده. ولی اگر ما خود مردم ایران صدای همدیگر رو بشنویم و صدامون رو بلند بکنیم، من فکر میکنم بالاخره میتونیم موفق بشیم و به پیروزی برسیم. برای اینکه جمهوری اسلامی هم خوب میدونه که حجاب یکی از اصلی ترین ستون‌هاشه، به خاطر این عقب نشینی نمیکنه. ولی ما اگر یک روزی بتونیم انقدر پافشاری بکنیم که به خواستمون برسیم، مطمئن باشید اون روز دیگه جمهوری اسلامی هم وجود نخواهد داشت. برای اینکه جمهوری اسلامی بدون حجاب اجباری هیچ معنایی نداره. شیما بابایی در بروکسل و اینجا در استودیو همکارم شاهد علوی، ممنونم از هر دوی شما. وزیر دفاع اسرائیل گفته احیای توافق برجام در بخش اورژانس بنی گانتس در کنفرانس جهانی ضد تروریسم حصول توافق هسته‌ای در آینده نزدیک رو بعید دونسته. به گفته گانتس، ایران هسته‌ای نه تنها امنیت خاورمیانه که امنیت دنیا رو به خطر میندازه. به نظر میرسه توافق با ایران در اتاق اورژانس. باید فشارها به تهران رو ادامه داد. اگر توافقی در آینده حاصل شد، باید یک معامله خوب و درست باشه. صرفاً اگر یک کاغذ رو امضا کنیم، در آینده با چالش‌های جدی روبرو خواهیم شد. شاید طرف‌ها دوباره بعد از انتخابات میان دوره‌ای آمریکا، یعنی 2 ماه دیگه، بشینن سر میز مذاکره و حرف بزنن. اما فعلا چیزی نمیدونیم. باید صبر کرد. بنی گانتس بود وزیر دفاع اسرائیل. سفیر آمریکا در اسرائیل هم گفته توپ امضای احیای توافق برجام در زمین ایران بود، اما تهران توپ رو برنگردوند. تام نایتز در مصاحبه‌ای با رادیوی ارتش اسرائیل تاکید کرده که گزینه‌های مختلفی درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی روی میز رئیس جمهوری کشورشه. همه اینها در حالی که گروهی از قانونگذاران مجلس نمایندگان آمریکا در حال بررسی طرحی برای دائمی کردن تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی هستند. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فیلوس از اتاوا، با ماساق رضایی با
نزدیک شدن به شکست احتمالی احیای برجام، چقدر فکر میکنید که این تلاشایی که قانونگذاران آمریکایی دارن میکنن مسیر رو به جایی برسونه که دیگه راه بازگشتی نداشته باشه؟ بله، سلام بر شما آقای فرزاد و مهمونهای محترمتون و بینندگان عزیز. ببینید، من فکر میکنم که اساساً همون حرفی که آقای بنی گانتز زد که توافق برجام توی کما هستش، من فکر میکنم این حتی آقای گانتز خیلی خوشبینانه صحبت کرد. توافق برجام تقریباً از بین رفته است. دلایل مشخصی هم داره و فکر میکنم عمده ترین دلیلش هم عدم همکاری جمهوری اسلامی با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی است بر سر مسائل پادمانی که بسیار مهم هستش. تا زمانی که جمهوری اسلامی در این مسئله همکاری نکنه و پاسخهای منطقی نده، من فکر میکنم هیچ گونه بازگشتی به قرارداد هسته‌ای اساساً منطقی نیست. دلیل دومش سایر خواسته های غیر منطقی جمهوری اسلامی است. مثلا من شنیدم که یه خواسته دیگه‌ای داشته مبنی بر این که ایالات متحده بهش گارانتی بده، بهش ضمانت بده که اگر رئیس جمهور بعدی از برجام، از این توافق هسته‌ای خارج شد، جمهوری اسلامی اجازه این رو داشته باشه که غنیسازی اورانیوم رو در همین سطحی که الان هست ادامه بده، یعنی در سطح نظامی در سطح 60%. یعنی ببینید اینها یک مسئله غیر قانونی رو میخوان قانونیش بکنن. بنابراین کدوم عقل منطقی، کدوم عقل سلیم هست که یه همچین درخواستی رو بپذیره؟ من بعید میدونم دولت بایدن با این که بسیار مشتاق است برگرده به قرارداد هسته‌ای، با این شرایط بخواد برگرده. دلیل بعدی هم همونطوری که خود شما فرمایش کردید مخالفت جمهوری خواهان هست. جمهوری خواهان میدونن، به درستی میدونن که بازگشت ایالات متحده به یه همچین توافق ضعیفی که حتی بسیار ضعیفتر از توافق سال 2015 هستش، در واقع مجوز دادن به جمهوری اسلامی هست برای این که به سلاح هسته‌ای دسترسی پیدا بکنه، در حالی که میلیاردها دلار پول نقد در اختیار جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران میذاره تا به فعالیت‌های هسته‌ای و فعالیت‌های مخرب خودش تو منطقه خاورمیانه ادامه بده. شما تصور بکنید تمام این خواسته‌های غیر منطقی در حالی هستش که جمهوری اسلامی همچنان داره برنامه هسته‌ای رو با شدت تمام پیش میبره. بنابراین باز هم تاکید میکنم، من به شخصه خیلی خوشبین نیستم و فکر میکنم که این که میگن توافق هسته‌ای در کما هستش، این خیلی خوشبینانه هست و توافق هسته‌ای عملاً از بین رفته. خب آقای رضایی، در خلأ یک توافق هسته‌ای و جدیتی که دولت فعلی آمریکا در اندازه که داره نشون میده و با توجه به اینکه خیلی ها میگن، خود اسرائیلی هم خیلی هاشون میگن که حتی واکنش نظامی هم شاید چندان عملی نباشه از سمت اسرائیل، در چنین شرایطی چقدر این احتمال رو میدید که در یک بازه زمانی حالا چند ماهه یا چند ساله جمهوری اسلامی تبدیل به یک قدرت هسته‌ای بشه؟ ببینید، احتمال این که یادمون نره جمهوری اسلامی هم متاسفانه الان تقریبا رسیده به آستانه هسته‌ای، رسیده به مرحله‌ای که تقریبا اورانیوم غنی شده برای تولید 2 سلاح هسته‌ای رو در اختیار داره. این طبق گزارش، طبق برآورد سازمان‌های اطلاعاتی امنیتی هستش. منتها خب چیزی که مورد سوال هستش اینه که آیا این تصمیم سیاسی برای ساخت سلاح هسته‌ای گرفته میشه یا نه؟ این خودش یک مسئله است. مسئله دیگه این هستش که خب جمهوری اسلامی زمان فعلا حداقل 2 سال فاصله داره با کسب دانش اسمبل کردن کلاهک هسته‌ای بر روی موشک. بنابراین خود این 2 سال زمان زیادی هست و این که فکر میکنم که مقامات جمهوری اسلامی به درستی میدونن که چون مسئله در واقع سلاح هسته‌ای تو منطقه خاورمیانه برای اسرائیل غیر قابل پذیرش هست و بازتاب‌های بسیار بسیار خطرناکی داره تو منطقه خاورمیانه، نه تنها برای اسرائیل بلکه برای کشورها، احتمال میدم حتی اگر چنین تصمیمی اتخاذ بشه، یک تصمیم آشکار نخواهد بود، به شکلی که مثلا بگن که خیلی خب ما الان دیگه بمب ساختیم و از فردا ما وارد باشگاه هسته‌ای شدیم. تصور میکنم اگر چنین تصمیمی اتخاذ بشه که خیلی بعید هستش آقای فرزاد، اما اگر همچین تصمیمی اتخاذ بشه، شاید جمهوری اسلامی همون سیاستی رو که اسرائیل دنبال میکنه همون سیاست رو دنبال میکنه، یعنی سیاست ابهام هسته‌ای.
به سلاح هسته‌ای دسترسی پیدا بکنه، ولی برای جلوگیری از عواقبش، مثلا گسترش سلاح هسته‌ای در منطقه خاورمیانه یا واکنش تند ایالات متحده و اسرائیل، سیاست ابهام هسته‌ای رو در پیش بگیره. ولی این ابهامی که بهش اشاره می‌کنید فقط روی کاغذ هست که تقریبا همه دنیا میدونن که اسرائیل سلاح هسته‌ای داره. ببینید من راجع به اسرائیل صحبتی نمی‌کنم به خاطر این منظورم این هستش که این سیاست ابهامی که بهش اشاره می‌کنید، یعنی جمهوری اسلامی هم اگر به اونجا برسه اینطوری نیستش که اسرائیلیا بگن آیا تهران سلاح هسته‌ای داره یا نداره، دیگه عیان خواهد بود در اون مقطع. همین الان هم عیان شد آقای فرزاد. عرض کردم خدمتتون که جمهوری اسلامی الان اورانیوم غنی شده برای تولید 2 تا کلاهک هسته‌ای رو در اختیار داره. یعنی من فکر می‌کنم دیگه بر هیچ کی پوشیده نیست که فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی هیچ جنبه صلح‌آمیزی نداره و نداشته از اول، اما الان دیگه آشکارا واضح شده برای همه که هدف جمهوری اسلامی از برنامه هسته‌ای هدف نظامی هستش. سپاسگزارم از شما. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فلوس از اتاوا کانادا با ما. تایمز اسرائیل به نقل از یک منبع نظامی نوشته حملات ارتش اسرائیل به مواضع نیروهای تحت حمایت تهران در چند هفته گذشته باعث عقب نشینی این شبه نظامیان از بخشی از سوریه شده. در حملات اخیر یک انبار موشکی با بیش از 1000 موشک تولید ایران، یک کارخانه اسلحه سازی و فرودگاه حلب و دمشق مورد هدف قرار گرفتن. اسرائیل قبلا گفته بود این حملات تلاش‌های ایران برای ارسال تسلیحات به حزب الله لبنان از طریق سوریه رو مختل کرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی از واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، چقدر تحقیقات و مشاهدات شما نشون میده که این عقب نشینی نیروهای تحت حمایت ایران در سوریه واقعا داره صورت میگیره؟ بله، این تغییرات در مواضع جمهوری اسلامی در به خصوص غرب سوریه در حال انجام هستش، ولی اینکه تا چه حد این نیروها دارن از سوریه خارج میشن هنوز من نمیتونم به طور قطع اظهار نظر بکنم. بیشتر من فکر میکنم تغییر مواضع جمهوری اسلامیه و تا حدی تغییر از منطقه غرب سوریه به شرق سوریه. البته اسرائیل از حدود 2 سال پیش، از زمانی که نفتالی بنت وزیر دفاع اسرائیل بود، بر شدت حملات هوایی خودش بر ایران در سوریه افزوده بود. می‌دونیم که از سال 2013 اسرائیل داره نیروهای ایرانی و نیروهای نیابتی ایران رو در سوریه بمباران میکنه. از حدود 3-4 سال پیش این بمباران‌ها شدید شد، به خصوص در 2 سال گذشته که عرض کردم، و اعتقاد بر این هستش در محافل نظامی اسرائیل که این حملات هوایی 2 سال اخیر باعث شده که نیروهای ایرانی در سوریه تعادل فرماندهی و کنترل خودشون از دست بدن. خب کشته شدن قاسم سلیمانی هم طبیعتاً بی تاثیر نبوده و تشدید حملات هوایی اسرائیل به خصوص بر زیر ساختارهای فرودگاه‌های سوریه و پایگاه‌های هوایی سوریه که ایران برای رسوندن کمک و تجهیزات و مهمات استفاده میکنه به نظر من بسیار مؤثر بوده و در این ماه اخیر بمباران فرودگاه‌های سوریه میتونه تاثیر داشته باشه رویکرد دولت سوریه نسبت به حضور نظامی ایران و شاید با نظر روسیه دارن سعی میکنن که یک تغییراتی در مواضع جمهوری اسلامی به خرج بدن به طوری که تاثیر کمتری روی زیرساختارهای سوریه بگذاره و همینطور هم بعضی از پایگاه‌های ایران در نزدیک نیروهای روسیه، مثل اینکه روسیه ازشون خواسته که تغییر موضع بدن، از اونجا تخلیه بکنن، شاید به خاطر نگرانی که روسیه ممکن داشته باشه از اینکه اون نقاط مورد حمله هواپیمای اسرائیل قرار بگیره، یا اینکه روسیه مجبور بشه به سمت هواپیمای اسرائیلی شلیک پدافند هوایی انجام بده، کاری که نمیخواد انجام. و فکر می‌کنید این بازگشت آرامش نسبی حالا در سوریه با پایان تقریبی جنگ داخلی چقدر باعث این میشه که اسرائیلی‌ها معادلاتشون رو تغییر بدن و فشار بیشتری بر ایران بیارن با توجه به اینکه خواهند گفت دیگه توجیهی نداره حضور نظامی ایران در سوریه؟ بله، دقیقا به همین خاطر در این 2 سال اخیر اسرائیل بمباران هوایی خودش رو خیلی تشدید کرده و همینطور هم از موشک‌های زمین به زمین هم استفاده کرده که از منطقه گولان به سمت اهدافی در غرب سوریه شلیک میشه. اسرائیل مدتیه که موشک‌های زمین به زمین توسعه داده، به خصوص برای این منظور با دقت خیلی بالا و میتونه هواپیماهاش خودش هم میتونه از بدون که نیاز باشه وارد حریم هوایی سوریه بشه از روی آسمان
لبنان یا دریای مدیترانه موشک‌های دوربردی شلیک بکنه. حالا بعضی از اینا ممکنه مورد هدف پدافند سوریه قرار بگیرن، ولی بیشترشون به اهداف خودشون اصابت میکنن و تا یه حد زیادی به خاطر اطلاعات خیلی دقیقی که اسرائیل از فعالیت‌های جمهوری اسلامی داره، هم از نظر زیرساختارهای انبارهای مهمات و صنایع نظامی که ایران با کمک حزب الله برای سوریه به وجود آورده و همینطور هم پایگاه‌های مربوط به نیروهای ایرانی در اونجا. من فکر می‌کنم این فشارها به حدی رسیده که مجبور شدن نیروهای ایرانی با نظر دولت سوریه و همینطور روسیه تا یه حدی عقب نشینی بکنن. به نظر میرسه که ممکنه یک توافقی بین روسیه و اسرائیل ایجاد شده باشه که یک منطقه حائل به وجود بیارن که در اون منطقه حائل نیروهای ایران و نیروهای نیابتی ایران حضور نداشته باشن. ولی من فکر می‌کنم این توافق‌ها مقطعی خواهد بود. باز هم اگر جمهوری اسلامی همچنان مصمم باشه که فشار روانی روی اسرائیل بیاره، راههای پیدا خواهد کرد که باز نیروهای خودش و امکانات خودش رو از این مسیرها به لبنان یا به مرزهای اسرائیل باز نزدیک. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، ممنونم از شما. نشریه وال استریت ژورنال در یک گزارش اختصاصی گفته دولت آمریکا در صدد تحریم‌ها و محدودیت‌های بیشتری بر نهادهای وابسته به جمهوری اسلامی که از فتوای قتل سلمان رشدی حمایت می‌کنند اعمال کنه. بنابراین گزارش حدوداً 25 سال پیش بنیاد 15 خرداد از سازمان‌های تحت نظر علی خامنه‌ای برای قتل نویسنده آیات شیطانی مبلغ 2.5 میلیون دلار پاداش تعیین کرد. یک سال بعد همین نهاد مبلغ این پاداش رو به 2,800,000 دلار تغییر داد و حدوداً 14 سال پیش یعنی سال 2012 مبلغ پاداش رو به حدوداً 3,300,000 دلار و در سال 2016 به 4 میلیون دلار افزایش داد. وال استریت ژورنال با اشاره به نقش رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی در تشویق به قتل رساندن رشدی به نمایشگاه رسانه‌های دیجیتال انقلاب اسلامی اشاره می‌کنه که 6 سال پیش برگزار شد. در این نمایشگاه بود که 40 رسانه وابسته به جمهوری اسلامی مبلغ پاداش به قتل رسوندن نویسنده رو به 4 میلیون دلار افزایش دادن، مبلغی که 30,000 دلار اون از جانب خبرگزاری فارس تامین شده بود. انگیزه‌های هادی مطر ضارب لبنانی الاصل سلمان رشدی ادامه داره و بعضی از مقامات آمریکایی تهران رو مسئول این حمله می‌دونن. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این تحریم‌های جدید احتمالی؟ فردین یک گزارش اختصاصی هست که وال استریت ژورنال منتشر کرده. به نقل از چندین مقام آگاه گفته میشه که دولت بایدن مترصد اینه که بخواد تحریم‌هایی رو وضع کنه علیه اون نهادهایی از جمهوری اسلامی ایران که اقداماتشون مشوق این بوده که کسی بره به سلمان رشدی حمله بکنه. در واقع با وضع حالا پاداش برای سر سلمان رشدی اقدام‌هایی از این دست مشوق این بودن که این اتفاق بیفته، اما هنوز قطعی نیست این تحریم ها، هنوز روشن نیست که آیا قطعا این تحریم ها وضع خواهند شد یا نه و به چه ترتیبی اجرایی خواهند شد. وال استریت ژورنال سعی کرده که با مقام هایی از وزارت خزانه داری و وزارت امور خارجه صحبت بکنه، اونها پاسخی ندادند. اما در مجموع اون نهادی که مشخصا در این گزارش هم آمده که احتمالاً مد نظر دولت بایدن باشه، دولتی که زمانی که حمله به سلمان رشدی انجام شد محتاطانه اظهار نظر کرد. در این گزارش هم باز به نقل از یک مقام آگاه اومده که در اون زمان به خاطر شرایط شکننده‌ای که مذاکرات هسته‌ای داشت دولت بایدن دست به عصا رفتار کرد و بی‌پروا محکوم نکرد و بلافاصله از سوی امور خارجه آمریکا هم دیدیم که بیانیه‌ای صادر نشد. حال این دولت اگر که بخواد دست به این تحریم‌ها بزنه احتمالاً به سراغ بنیاد 15 خرداد خواهد رفت و به نظر میرسه که تحریمی که بخواد وضع بکنه تحریم موثری باشه. اون چیزی که در این گزارش آمده اینه که بیان دسترسی این نهادها رو از شبکه جهانی یا شبکه جهانی مالی دسترسیشون به دلار رو قطع بکنن. این اقدامی خواهد بود که بایدن احتمالاً انجام خواهد داد. اما چرا تاثیرگذار خواهد بود؟ برای اینکه این بنیاد 15 خرداد که از 1160 بنیان گذاری شده یک مجموعه شرکت و کارخانه رو که طی انقلاب مصادره شد و در واقع به ارث برده. به فرمان روح الله خمینی
همچنین کارخانه ها به این بنیاد رسیده و این بنیاد در تمامی این دهه‌های گذشته در واقع بسیار فعال بوده. مجموعه تحت یک عنوان تجاری به نام شرکت تجارتی پایور ایران در دهه 70 مشخصاً فعالیت گسترده‌ای انجام میداده. محصولاتی که شرکت‌ها و کارخانه‌های زیر نظر بنیاد 15 خرداد تولید می‌کنند به بسیاری از کشورهای حوزه خلیج فارس، کشورهای شمالی، کشورهای سابقاً جزو اتحاد جماهیر شوروی صادر میشه. کارخانه‌های زیادی هستند، از تولی پرس بگیر تا کارخانه مواد غذایی کیوان تا شرکت پاکین شوی. فقط هم محدود به اینها نیست، مثلا در رابطه با صنایع فلزی بخش‌های زیر نظر بنیاد 15 خرداد هست، تولید لوله و پروفیل فولادی، اینها همه زیر مجموعه بنیاد 15 خرداد هستند و به نظر میرسه که اگه تحریم‌ها بخوان وضع بشن تاثیرگذاری بسیار زیادی خواهند داشت و بر کسی هم پوشیده نیست که 15 خرداد در سال 1176 1377 1391 در 3 دوره برای سر سلمان رشدی پاداش تعیین کرد. سال 1391 هم مشخصا حسن صانعی این پاداش رو تعیین کرد به خاطر، اگر یاد باشه اون زمان فیلمی اکران شد معصومیت مسلمانان که بسیار در جمهوری اسلامی ایران خشمی رو برانگیخت و در اون زمان رفتن مجددا برای به دنبال سلمان رشدی و برای سر او پاداش بزرگتری تعیین کردند. سمیرا قرایی، خبرنگار ما در وزارت خارجه آمریکا، ممنونم است. دونالد ترامپ گفته اتهامات تأخیر علیه او باعث نمیشه که از فکر نامزدی برای انتخابات ریاست جمهوری بعدی صرف نظر کنه. ترامپ گفته اتهامات تأخیر درباره بیرون آوردن اسناد محرمانه از کاخ سفید و همینطور تلاش برای تغییر نتیجه انتخابات ریاست جمهوری قبلی بی اساسه و به جایی هم نمیرسه. رئیس جمهوری پیشین آمریکا در یک مصاحبه رادیویی گفته هیچ اشتباهی نکرده و فکر هم نمی‌کنه که مردم آمریکا اتهامات وارده به اون رو قبول داشته باشند. بسیاری از مقامات آمریکایی هم خواستار شفافیت بیشتر از جانب پلیس فدرال آمریکا FBI و وزارت دادگستری کشور در پرونده تحقیقاتی ترامپ شدند. به یورش پلیس به مارلاگو نگاه کن. یورش به منظر رئیس جمهور پیشین. باید در این موارد شفاف عمل کرد. باید اطلاعات درست رو منتشر کرد تا به شایعات و تئوری‌های توطئه دامن زده نشه. من فکر می‌کنم FBI و وزارت دادگستری باید شفاف و صریح عمل بکنن. من هر کاری در توانم باشه انجام میدم برای متوقف کردن تئوری‌های بی اساس توطئه اگر اطلاعات مفید داشته باشم. اما من نمیدونم چرا FBI به خونه رئیس جمهور پیشین حمله کرده. من نمیدونم که آیا مردم درگیر در جریان حمله به کنگره رو هنوز نگه داشتن یا نه. اونا باید شفافتر عمل کنن. سناتور ریک اسکات بود، سناتور ایالت فلوریدا، در پاسخ به همکارم آرش علایی. ترامپ مدعی شده اسناد طبقه بندی رو که در جریان تفتیش خونش در مارلاگو به دست اومده رو قبل از خروج از کاخ سفید از حالت طبقه بندی خارج کرده بوده، هرچند کارشناسان میگن خروج این مدارک از کاخ سفید قانونی نبوده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، به نظر نمیاد که این داستان رفتن FBI به خانه آقای ترامپ در مارلاگو به این زودی‌ها به پایان برسه؟ تنش در هر دو سو ادامه داره. ببین، به عنوان یک خبرنگار امروز من توی این جلسه‌ای که در کنگره آمریکا برگزار شد در مورد تهدیداتی که علیه پلیس آمریکا وجود داره، بر علیه FBI وجود داره که بخش عمده‌ایش برمیگره به کارتل‌های مواد مخدر، ولی بخش خیلی عمده‌ای از اونم الان برمیگره به مشکلات سیاسی که در داخل آمریکا هست. در این جلسه شرکت کردم. سوالی هم که دیدید ابتدا از سناتور جمهوری خواه پرسیدم راجع به همین هست. در مورد پرونده ترامپ به طور اخص ما می‌بینیم که گزارش‌هایی در واشنگتن دی سی در مطبوعات معتبر منتشر میشه که به صورت بسیار بالایی از منابع ناشناس استفاده میکنند و حتی صحبت‌هایی تو مطبوعات مطرح میشه به اسم منابع ناشناس از داخل وزارت دادگستری، از داخل FBI که جزئیاتی رو راجع به این حمله FBI به خانه آقای ترامپ مطرح میکنند که واضحاً نشان دهنده این هست که اینها آدمایی هستن که واقعاً اطلاع دارن از داخل و شامل اینکه به کدوم اتاق‌ها سر زده شده، چه مدارکی بیرون آورده شده،
و بعضی از این مدارک حتی از چه اطلاعاتی بهره می‌برده با اینکه برچسب محرمانه داشته. این سوالی بود که من امروز از قانونگذاران آمریکایی پرسیدم. آقای ریک اسکات راجع به شفافیت صحبت کرد، گفت من که سناتورم خبر ندارم. FBI به من سناتور نمیاد بگه که کدوم مدارک رو برده یا نیاورده یا کدوم افراد رو دستگیر کرده یا نکرده. بنابراین شفافیت در این زمینه مهمه. اما وقتی از سناتور دموکرات سوال کردم، آقای دیک دوربین، سناتور ایالت ایلینوی، ایشون به من گفت متوجه نمیشه دقیقاً سوال من راجع به چیست و من رو به چالش کشید برای اینکه براش نمونه بیارم. وقتی بهش اشاره کردم راجع به اینکه گزارش‌های مختلفی وجود داره در واشنگتن پست، در نیویورک تایمز، در مطبوعات دیگر مطرح در آمریکا که به منابع ناشناس اشاره میکنه، آقای دیک دوربین در پاسخ به من چنین گفت: من فرضیه‌ای که مطرح می‌کنید راجع به این که اطلاعاتی درز شده رو نمیپذیرم، مگر اینی که برای ثابت کردن این فرضیه مدرکی داشته باشید. من فکر می‌کنم در مورد مسئله‌ای که میتونه تحقیقات کیفری باشه، فرضیه‌های مختلفی از هر دو حزب جمهوری‌خواه و دموکرات مطرح میشه. افراد باید در سطوح مختلف در هر دو حزب با دقت عمل کنند و مراقب باشند. آرش، به هر حال آنچه که آقای ترامپ در این مصاحبه رادیویی گفته به نظر نمیاد که چندان نگران یک کیفرخواست احتمالی باشه. ببین، برای تیم ترامپ مشخص هست که الان باید وایسن سر موضع خودشون و البته اونها هم داستان در مورد آقای ترامپ هم واقعا مشخص نیست. یعنی ما در مورد وکلای ترامپ هم میبینیم ادعایی میکنن در مطبوعات یا مثلا در همین آدیویی که شما میگی ازش منتشر شده، پشت سر هم ادعا میکنن که رئیس جمهوری سابق آمریکا این مدارک رو از طبقه بندی محرمانه خارج کرده. اما وقتی شما مدارک دادگاه رو میخونید، اون چیزی که وکلای ترامپ به قاضی دادگاه گفتن، شما هیچ اثری از آثار این که آقای ترامپ ادعا کرده که این مدارک رو از طبقه بندی محرمانه خارج کرده نمیبینید. اگر رئیس جمهوری سابق آمریکا واقعا این مدارک رو از طبقه بندی محرمانه خارج کرده، چرا وکلای او در دادگاه به این قضیه استناد نمیکنن؟ و خب شاید یک دلیلش این باشه که مدرکی در این مورد ندارن. بنابراین الان مخصوصا در مورد آقای ترامپ، راجع به اینم بارها صحبت کردیم، آقای ترامپ یک شخصیت جنجالی است، یک شخصیتی است که نظر آدم‌ها رو برمی‌انگیزه، یا خیلی خوششون میاد یا خیلی بدشون میاد و در مطبوعات هم به گونه‌ای است که سوال‌های مربوط به داستان ترامپ، اگر خبرنگاران یا اون ارگانیزیشنایی که پشتشون هستن تا حالا حمله کردن، دوست دارن به حملات خودشون ادامه بدن و اگر تا حالا دفاع می‌کردن، دارن سعی می‌کنن دنبال دلایلی بگردن که حتما از ایشون دفاع کنن و شفافیت در این زمینه به نظر میاد که قربانی شده. آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا، ممنونم. یدالله رویایی، شاعر نامدار ایرانی، در پاریس درگذشت. او بیش از 40 سال بود که در فرانسه و در تبعید زندگی میکرد. ما خاطره از شبانه میگیریم، ما خاطره از گریختن در یاد، از لذت ارمغان در پنهان، ما خاطره ایم از به نجواها. رویایی رو بنیانگذار شعر حجم در زبان فارسی میدونن. اولین شعرهای او در جوانی با نام مستعار رویا منتشر شده. رویایی نقاشی هم میکرد و با اینکه خودش در ایران حضور نداشت، نمایشگاهی از آثار او در تهران برپا شده بود. برگزار کنندگان نمایشگاه در اون موقع گفته بودن این آثار ترکیب بندی واژه‌ها و اشعار ماندگار یدالله رویایی. بر جاده‌های تهی، شعرهای دریایی، دلتنگی‌ها، از دوستت دارم و 70 سنگ قبر از جمله مجموعه شعرهایی که رویایی منتشر کرده. مسعود امینی، شاعر، نویسنده و عضو کانون نویسندگان ایران، از سوئد با ماست. آقای امینی، یکم بیشتر تشریح می‌کنید این سبک شعر حجم چه تفاوتی با شعر مرسوم نوعی که ما میشناسیم داره؟ سلام میکنم به شما و بینندگان این برنامه و به خانواده قلم تسلیت میگم، به تمامی هنرمندان ایران. به نظر من شعر حجم که در واقع پایه‌گذارش یدالله رویایی بود، به نوعی حاصل و میشه گفت نتیجه موج نو هست و یکی از شاخصه های شعر حجم به نظرم فشردگی این زبان هست و ایجاز درست در زبان.
و معتقدم که شعر حجم با یدالله رویایی دیگه تمام شد. نمیدونم تا چه حد این حرف میتونه درست باشه، چون به هر حال من در ایران نیستم و اگرچه پیگیر شعر امروز هستم، اما خب طبیعتاً لحظه به لحظه نمیتونم رصد کنم. اما فکر میکنم شعر حجم که آقای یدالله رویایی در واقع در سال 46-47 بیانیه‌اش رو با تعدادی دیگر از شاعران همفکر امضا کردن و اعلام کردن، با رفتن ایشون به نظرم شعر حجم به پایان رسیده و هیچ وقت فراموش نمی کنم. یک مثالی ما میزنیم، شما میتونید ماهی رو بگیرید، حالا یا یخزده یا تازه مصرف کنید و یا میتونید کنسروی بگیرید. در واقع شعر رویایی کنسرو شده بود، یعنی شما باید یه کارایی روش انجام میدادید تا بتونید با اون ارتباط برقرار کنید. یک ماهی تازه آماده سردار و دمدار نبود و برای همین به نظرم شعر رویایی شعر سختی بود برای خیلی از آدم‌هایی که عادت کرده بودند که شعر راحت یا به راحتی به مفهوم یا به معنای یک شعر برسن. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، میدونم که اون نقدهایی بر شعر نو داشت، چه بود بیشترین نقد و مهمترین نقد او؟ صداتون رو من درست نمیشم، اگر یک بار دیگه. عرض کردم نقد داشت ایشون بر شعر نو کلاسیک، حالا شعر نو کلاسیک هم خودش یک ترکیب عجیب هست، چه بود نقد اصلی او؟ ببینید الان من دقیقاً حضور ذهن ندارم که نقد او چی بود، اما میتونم بگم اصلا دلیل به وجود آوردن شعر حجم و دلیل این نوع ایجاز وجود این شعر حجم نقدی است یا اعتراضی است به شعر کلاسیک یا شعر تا پیش از خودش. و من خیلی دوست دارم فراموش نکنم این جمله رو از آقای سیدعلی صالحی که من سال 74 گفتگوی با ایشون داشتم نقل قول کنم، چون موج ناب هم به نوعی زیر مجموعه شعر رویایی. من خیلی سریع واقعا فرصت نداریم آقای امینی، عذرخواهی میکنم از شما. مسعود امینی، شاعر و نویسنده و عضو کانون نویسندگان، ممنون که با 24 امشب همراه بودید. برنامه رو با تصاویری از لندن به پایان میبریم.